تهران، خیابان خاوران، خیابان شهید برادران سجادی، 8 متری ملایری، آرامگاه و مقبره بانوی از خاندان اهل بیت به نام امامزاده سید ملک خاتون. امامزاده سید ملک خاتون از نسل امام موسی بن جعفر علیه السلام می باشند. سید ملک خاتون یا شیرین دخت اسبهبد رستم تبری معروف به ام الملوک از فرمان روایان آل بویه بوده است. او اولین زن حکومتگر شیعی مذهب در تاریخ ایران و از خاندان بابندیان تبرستان بوده است. او همسر فخرالدوله دیلمی و همچنین مادر دو تن از شاهان آل بویه به نامهای شمس‌الدوله دیلمی و مجدالدوله دیلمی می باشد. پس از مرگ همسرش در شعبان 387 قمری، دو پسر او به پادشاهی ری و همدان رسیدند و به سبب اینکه هنوز در سنین خردسالی به سر می‌بردند، اداره امور و نیابت سلطنت به ملکه فخرالدوله واگذار شد. او از شعبان 387 تا وفاتشان در 407 هجری قمری در عمل حکومت را در دست داشتند. سرآغاز قدرت سیاسی خاندان باوندی در تبرستان را می‌توان به زمان اسبهبد قارن باوندی در قرن سوم هجری مربوط دانست. از این زمان آنان را ملک الجبال لقب دادند. شیرین دختر رستم ابن شروین ابن رستم ابن قارن بود. نام او شیرین بود بنت سپهبد شروین و نیاکان سیده همه پادشاه تبرستان و دیلم بودند. فخرالدوله از شاهان آل بویه در ارتباط با خاندان باوندی با شیرین ازدواج کرد و او سید خاتون لقب گرفت. محمود غزنوی در مدتی که ملکه سید خاتون زمام کارها را در دست داشت، اندیشه تسخیر ری را داشت و یک بار با نامه و پیام از وی درخواست کرد تا در ری خطبه و سکه به نام سلطان کند، اما جواب سنجیده وی او را از این درخواست خیش منفعل کرد و از اندیشه درگیری با پیرزنی که شکست از او مایه رسوایی بود و پیروزی بر او هم چنان که خود وی در جواب سلطان خاطر نشان کرده بود افتخاری نداشت، منصرف کرد. اما زمانی که شوهر او فخرالدوله دیلمی در قلعه تبرک درگذشت، سید خاتون جانشین او شد و بر بخشی از مناطق شمالی و مرکزی ایران از جمله ایالت ری فرمان روایی کرد. فرزند آنها ابو طالب رستم لقب مجدالدوله گرفت. جنبه های مثبت شخصیت سید خاتون در ابعاد فرهنگی، مذهبی، سیاسی و مدیریتی مورد توجه مورخین قرار گرفته است. عنصر المعالی در باره سید خاتون می نویسد زنی ملک زاده و عفیفه و زاهد بود. آنچه سید خاتون را بیش از هر چیز دیگر مورد توجه مورخان قرار داده، نقش سیاسی او در دوره حکومت همسرش فخرالدوله و فرزندش مجدالدوله است. فخرالدوله در طول دوران اولیه حکومتش بر اندیشه سیاسی و مدیریت صاحب ابن عباد وزیر مشهور شیعی مذهب متکی بود و پس از مرگ صاحب در سال 385 قمری، سید خاتون سمت مشاورت شاه را بر عهده گرفت. هرچند امور دربار و دیوان به دو تن از کارگزاران سپرده شد، ولی سید خاتون بر آنان نظارت مستقیم داشت و در واقع فخرالدوله این بار در امور سیاسی و مدیریتی به سید خاتون تکیه کرد. نظارت سید خاتون به امور سیاسی محدود نمی شد. او بر امور مالی نیز نظارت کامل داشت و کلید خزائن فخرالدوله تا هنگام مرگ در اختیار سید خاتون بود. به گواهی تاریخ او بهتر از فخرالدوله مملکت را اداره می کرده و در حفظ و توسعه آن موفق بوده است. پس از مرگ فخرالدوله در 387 هجری، سید خاتون فرزندش ابو طالب رستم مجدالدوله را جانشین پدر کرد. پسر دیگرش ابو طاهر شاه خسرو ملقب شمس الدوله را نیز به حکومت همدان فرستاد و حکومت اصفهان را به پسر دیگرش ابو شجاع بویه عین الدوله که 7 ساله بود سپرد. به همین علت سید خاتون از آن پس ام الملوک لقب گرفت. سید خاتون با توجه به سن کم فرزندش مجدالدوله و با برخورداری از حمایت برادرش اسبهبد تبرستان، امور حکومت ری یعنی حکومت شاخه جبال آل بویه را در دست گرفت. ابن اسیر می نویسد مادر مجدالدوله همچنان فرمان می راند و نامه شهریاران به دو می خواندند و او به دیشان پاسخ می فرستاد. بنای اصلی حرم تاریخی و از آثار زمان فتلی‌شاه قاجار است که طبق کتیبه سنگ مرمر و کاشی های مرقد توسط نواب علیه سلطنت خانم ملقب به محترم السلطنه بنت بدیع الملک میرزای عمادالدوله در سال 1309 هجری قمری تعمیر گردیده است. در سال 1378 شمسی فعالیت‌های عمرانی و نماکاری و اجرای طرح‌های توسعه و محبت سازی و ایجاد فضای سبز به طرز زیبایی در این بقعه
انجام شده است. در سال 1381 شمسی به دلیل فرسودگی ذریح چوبی مشبک عهد قاجار، ذریح جدید مطلا در این مکان نصب گردیده است. طرح مرمت سردر قدیمی محوطه نیز با هماهنگی میراث فرهنگی در دست اقدام است. بقعه مزبور دارای محوطه پارک مانند همراه با وسایل بازی کودکان و دیگر امکانات مورد نیاز زائران است و مراسم دعا و روزه‌خوانی در طول هفته در آن برگزار می شود. بقعه آرامگاه خشتی و ساده و با پوشش ضربی آجری است. طاق آجری بقعه به طرح گنبدهای یک پوش بسیار قدیمی با آجرهای چپچینی شده از بام کاملا پیداست. به جز گنبد و در ورودی که از همان سالهای نخست مانده، بنای بقعه متعلق به عصر معاصر است.